سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. توی دومین ویدیو از سری ویدیوهای طراحی سایت فروشگاه اینترنتی میخوایم بریم سراغ محصول. توی این قسمت میخوام درباره محصول صحبت بکنم، درباره اینکه چطوری میتونیم یک محصول رو توی سایت، توی فروشگاه اینترنتی ووکامرس خودمون اضافه بکنیم و ویژگی هایی رو برای اون در نظر بگیریم. مثلا اینکه بخش توضیحات فنی داشته باشه، بخش نقد و بررسی داشته باشه، توی یک دسته‌بندی خاصی قرار بگیره، یا اینکه مثلا دیدید توی بعضی از سایت‌ها شما میتونید رنگ مشخصی رو برای کالا انتخاب بکنید. مثلا لباس با رنگ‌های مختلف توی سایت نشون داده میشه، یا مثلا یک موبایلی رو میبینید که حافظه مثلا 128 گیگابایت و 256 داره. مثلا شما با انتخاب این آیتم ها، با انتخاب رنگ، با انتخاب فضای ذخیره سازی، ممکنه قیمت کالا رو ببینید که عوض میشه. توی این ویدیو، توی این قسمت از دوره‌های آموزشی سایت فوربو میخوام درباره این مکانیزم توی فروشگاه اینترنتی صحبت بکنم و به صورت کامل و عملی بهتون نشون بدم که چطوری میتونید همچین سیستمی رو برای خودتون داشته باشید. این ویدیو پیش نیازش ویدیوی قبلیه، ویدیویی که توی پلیلیست دوره‌های آموزشی منتشر شده و اونجا من درباره فروشگاهی کردن یک سایت اینترنتی توضیح دادم و حالا میخوام اون سایتی که توی ویدیو قبلی به یک نقطه‌ای رسوندیم رو بیام تبدیلش بکنم به سایتی که محصول داره و یک محصول کامل با ویژگی‌های مختلف داره. امیدوارم که ویدیو براتون مفید باشه. اگر سوالی، نظری، پیشنهادی داشتید حتما توی کامنت ها بهم بگید، میخونم و بهشون جواب میدم. سلام مجدد و خوش اومدید به فصل دوم کلاس راه اندازی فروشگاه اینترنتی. قبل از شروع من بگم اگر میبینید تغییر کرده ظاهرشون، به این خاطره که وردپرس جدید نسخه 53 در حین دوره اومده بود و آپدیت کردن که یک مقدارم زشت شده نسبت به قبلش بهتر بود. حالا یه تغییر ظاهری اینطوری داشته. خب قبل از اینکه بریم سراغ محصول و یک محصول اضافه کنیم، تصمیم گرفتم که توی برنامه اینطوری بود که قرار بود قسمت اول این فصل مربوط به اضافه کردن محصول باشه، یعنی از این قسمت روی افزودن جدید بزنیم و محصول جدید بسازیم. اما میخوام قبلش دسته‌بندی ها، برچسب ها و ویژگی ها رو معرفی بکنم و بریم سراغشون ببینیم که چیان، بعداً بریم محصول اضافه کنیم. با اینکه هر ستای اینا رو میشه داخل خود صفحه محصول، ولی من بازم بکنم، میشه ستاشون اونجا هم گفت، میشه اونجا هم یعنی در از اضافه شون کرد. الان شما این قسمت رو که مشاهده کنید دسته های محصولات و برچسب محصولات و در این قسمت هم ویژگی ها هنوز لود نشده کامل، کاری بهش نداریم. خب این از یک معرفی کوتاه. الان بریم سراغ قسمت محصولات، دسته‌بندی ها و با هم دسته‌بندی ها و برچسب ها رو در یک قسمت بررسی بکنیم. خب توی این قسمت میخوایم به دسته های محصولات بپردازیم که در اصل همون دسته‌بندی محصولات. اگر کلاس وردپرس رو مشاهده کرده باشید، در اون کلاس، در اون دوره، در قسمت نوشته ها دسته ها و برچسب ها رو معرفی کردم. در اصل ساختارشون یکیه و کارکردشون یکیه و خیلی با هم تفاوت ندارن. فقط اون مال مطالب شما بود، مطالب و نوشته های شما، این مال محصولات شماست. من الان برای اینکه حالا شاید اون رو نگاه نکرده باشید و مدل فروشگاهیشو بخوام مثال بزنم، الان سایت دیجیکالا رو باز کردم. این صفحه اصلی سایت دیجیکالاست و همونطور که این بالا میبینید دسته‌بندی کالاها. خب دیجیکالا خب خیلی چیز داره دیگه، خیلی دسته‌بندی های مختلفی داره، کالاهای دیجیتال، آرایشی، بهداشتی، اینا همه یک دسته‌بندی اصلی هن که اینا زیر دسته هاشن. حالا ما فرض میکنیم که کلا مثلا سایت شما که طبیعتا اینطوری قرار نیست شروع بکنه، مثلا یک دسته‌بندی خاص توی کالاهای دیجیتال رو شما دارید، مثل گوشی موبایل. این دسته‌بندی هایی که میبینید بولترن و درست مشکیان، لوازم جانبی، گوشی موبایل، واقعیت مجازی، اینا دسته های اصلی خود قسمت کالای دیجیتالن و گزینه هایی که پایینش میبینید اینا زیر دسته اصلی هستن که باز همه اینا زیر دسته اصلی تر کالای دیجیتالن. خب ما فرض میکنیم که شما یک سایتی دارید که میخواید گوشی موبایل بفروشید.
حالا میخوایم بیایم که دسته‌بندی هایی مثل یک سایتی که داره گوشی موبایل میفروشه رو به سایت اضافه کنیم. الان اینجا گوشی موبایل میشه دسته اصلی و برندهای اون یعنی سامسونگ، هواوی، اپل و اینا میشن زیر دسته ها. خب الان برگردیم به دسته های محصول. خب یه قسمت بدون دسته بندی یا اگر یادتون باشه دیده باشید یک دسته بندی نشده هم توی این قسمت هست. اینو نمیتونین فعلا حذفش بکنید به صورت دستی. خب و باشم حالا بد نیست. خب از این قسمت شما باید بیاید دسته بندی های جدید رو اضافه بکنید. خب برای مثال ما الان میخوایم دسته بندی اصلی موبایل رو به سایت اضافه کنیم. اینجا به فارسی می‌نویسیم موبایل و در قسمت نامک عبارت موبایل رو من وارد میکنم. نامک همون URL سایت شماست، چیزیه که این بالا نمایش داده میشه و بهتره که حتما استفاده بکنید از عبارت انگلیسی خود محصول که URLتون خراب نشه، انگلیسی باشه بهتره. خب الان موبایل دسته اصلی سایت ماست. الان همونطور که اینجا هم مشاهده کردید الان ما مثلا گوشی موبایل رو به عنوان دسته‌بندی اصلیمون انتخاب کردیم و میخوایم این برندهای موبایل رو به عنوان زیر دسته در سایت ثبت بکنیم. برای این کار در قسمت دسته‌بندی مادر لازم نیست روی چیزی بزنید، روی همین هیچ کدام باشه. توضیح هم میتونید وارد بکنید که الان کاری بهش نداریم، در خیلی قالب‌ها هم نمایش داده نمیشه. نوع نمایش هم مربوط به قالب شما میشه که چطور اون رو نمایش بده، باز کاری بهش نداریم. این قسمت نوع نمایش و تصویر بند انگشتی اینا جدیده، اینا توی دسته‌بندی مربوط به نوشته ها نیست و مخصوص ووکامرسه. میتونید تصویری رو هم انتخاب بکنید که این هم باز بستگی به قالب شما داره و داخل همه قالب ها نمایش داده نمیشه و به همین خاطر فعلا کاری نداریم تا بعد برسیم به قالب. خب من اینو الان اضافه میکنم، افزودن دسته‌بندی. خب همونطور که میبینید موبایل اضافه میشه. الان موبایل به عنوان دسته‌بندی اصلی ما قرار گرفته. URLش هم پایین میبینید product dash category هست و داخل نوشته ها مثلا product نبود، الان product اضافه شده. خب الان ما میایم حالا سامسونگ رو اینجا وارد میکنیم. حالا دسته‌بندی مادر رو میذاریم موبایل، یعنی سامسونگ زیر دسته اصلی موبایله. بازم کاری با اینا نداریم و روی افزودن میذارم. خب همونطور که میبینید یک خط تیره اینجا نمایش داده میشه و یک پله جلوتره عبارت سامسونگ نسبت به موبایل. من یکی دیگه هم وارد بکنم، باز خودش اتوماتیک روی موبایل قرار داده. دیگه چی وارد بکنیم؟ شیائومی هم اضافه میکنم که 3 تا بشه. من اینو باز کردم که عبارت انگلیسیشو کپی بکنم از این قسمت. این رو هم اضافه کردم. خب الان 3 تا زیر دسته در بخش موبایل داریم که همونطور که میبینید اینا اضافه شدن. الان مثلا میخوام یک دسته‌بندی دیگر هم اضافه بکنم، یکم کاملتر بشه. مثلا لپتاپ رو هم من به سایت اضافه میکنم. لپتاپ کجاست؟ من دسته‌بندی اصلی رو باز میکنیم، پایین سمت چپ میتونید ببینید کاتگوری داش مثلا نوتبوک نوشته. خب در قسمت دسته ها حالا اینجا وارد میکنم لپتاپ و این بار دیگه دسته‌بندی مادر رو روی هیچ کدام میذارم تا خود لپتاپ یک دسته اصلی به حساب بیاد.
روی افزودن زدم تا اضافه بشه. تعجب میکنم و یک بار دیگه میزنم. ما که همچین چیزی نساختیم، ولی حالا یک بار عوضش میکنم. بذارید نوتبوک بذارم. حتی ارور عجیبی بود، اما خب الان اینو اضافه کردم به عنوان دسته‌بندی اصلی. حالا دیگه کاری نداریم. بیایم و ببینم چیا رو اضافه بکنم به عنوان زیر دسته. خب اینجا هم ایسوس و مایکروسافت رو من اینجا اضافه میکنم. این رو حالا روی لپتاپ میذارم و افزودن و خب همونطور که میبینید لپتاپ هم دوتا زیر دسته براش اضافه شد. این از دسته‌بندی محصول. حالا شما توی هر حوزه‌ای که دارید فعالیت میکنید، هر مدل محصولی که دارید، متناسب با اون باید اینجا دسته‌بندی های مختلفی رو برای خودتون ایجاد بکنید. توجه داشته باشید که چطور اونا رو زیر دسته قرار بدید. حالا من یه چیز دیگه هم بگم، اگر بخواید خیلی تخصصی تر کار کنید، مثلا توی خود موبایل، همونطور که گفتم الان دیجیکالا چون خیلی محصول داره، کجا بود صفحش؟ اینجا دیجیکالا چون خودش خیلی محصول داره، در اصل دسته‌بندی های اصلیش شده کالای دیجیتال، آرایشی، بهداشتی. حالا شما اگر بخواید خیلی ریستر بشید، مثلا توی خود موبایل یا توی یکی از برندها مثلا سامسونگ، اینجا شما میتونید حتی لوازم جانبی سامسونگ رو مثلا من اضافه میکنم ولی نمیذارمش. لوازم جانبی سامسونگ رو حالا چون بخوام پاکش کنم اونم نمیذارم، ولی به این صورت میام روی موبایل. خود موبایل همونطور که میبینید اینا زیر دستهاشن، من روی سامسونگ میذارم و روی افزودن میذارم. این اضافه میشه به زیر سامسونگ، همونطور که این دو تا این بار خط تیره داره. الان مثلا سایت دیجیکالا به همین شکله، دسته‌بندی اصلیش شده مثلا موبایل، اینجا شده کالای دیجیتال، بعد سامسونگ که ما اینجا داریم شده مثلا گوشی موبایل و این دوتا خط تیره شده برندها. این به این خاطره که دیگه حالا هر چقدر فروشگاه بزرگتر باشه، تنوع محصولات بیشتر باشه، میتونید خودتون دسته‌بندی های دیگه ای رو ایجاد بکنید که متناسب با کارتون باشه. روی پاک کردن هم که بزنید، از این قسمت اون رو پاک بکنید. دیگه نکته دیگه در بخش دسته‌بندی ها نمیمونه و بریم سراغ برچسب ها. خب کارکرد برچسب هم درست مثل برچسبای نوشته هاست. شما توجه داشته باشید دوران این که بیایید داخل برچسب مثلا اضافه بکنید خرید مثلا موبایل این، خرید موبایل اون، بهترین قیمت این، اینا دیگه گذشته و فقط دارید صفحه اضافه میکنید به سایتتون و سایت خودتون رو بی‌اعتبار میکنید نزد گوگل از طریق این کار که یعنی صفحه های مختلفی رو بسازید و فقط سعی کنید اون کلمه کلیدی رو داخل صفحه تکرار بکنید با صفحه های جدید خالی و یا یک محصول. شما باید بیایید یک شبکه ایجاد بکنید بین محصولاتتون از طریق برچسب. مثلا داخل خود مدلی که ما الان موبایل اضافه کردیم، شما مثلا میتونید موبایل هایی که صفحه نمایش های مثلا با سایزهای مختلف دارن، اینا رو مثلا توی دسته‌بندی های مختلف قرار بدید. مثلا سایزهای بالای مثلا 5.5 اینچ یا مثلا سایزهای بالای 6 اینچ. یه سری دسته‌بندی های اینطوری میتونید ایجاد بکنید که در اصل یه جور شبکه ایجاد بکنن بین مطالب شما. مثلا داخل سایت هایی مثلا مثل سایت های سینمایی، سال انتشار فیلم خیلی مطرح هست به عنوان برچسب. مثلا یک سری برچسب مثلا میزنن سال 2019 و اون برچسب برای همه فیلم هایی که سال 2019 بودن اضافه میکنه. الان روی افزودن جدید محصول من بزنم،
یه قسمتی داره که شما میتونید یک برچسبی رو اضافه بکنید. هم میتونید که روی خود همین قسمت هر جا نیاز بود چیز جدیدی رو اضافه کنید، اما از قبل هم میتونید یک سری چیزایی که فکر میکنید لازمه رو از این طریق اضافه بکنید. حالا چون بستگی به خود مدل محصولات و کسب و کار شما داره، چیزی الان نمیتونم اینجا اضافه بکنم، چیزی یعنی به ذهنم نمیرسه که الان بخوام اینجا اضافه بکنم، ولی با توجه به دسته‌بندی‌هایی که ایجاد کردیم و الان اینجا قرار گرفته، برای مثال میتونید سری محصولات رو اضافه کنید. مثلا برند مثلا موبایل سامسونگ، گلکسی خالی یا مثلا گلکسی نوت، یه همچین چیزایی رو میتونید اینجا الان اضافه بکنید که البته نه الان اینجا اضافه نمی‌کنم چون الان محصولی که الان هنوز وارد نکردیم. توی خود صفحه برچسب ها برای مثال میتونید یک همچین چیزی رو داشته باشید، یا روی مثلا لپتاپ میتونید چیزایی مثلا سری مکبوک پرو، مکبوک ایر، این چیزها رو میتونید بسازید که هر کدوم اینا رو توی دسته‌بندی‌های مختلف قرار بدید و واسه شون این برچسب رو اضافه کنید. با توجه به موضوع کاری و حوزه کسب و کارتون میتونید اینجا بیاید برچسب‌های از قبل اضافه بکنید. لازمه که اون عبارتی که الان اینجا می‌نویسی رو دقیقاً همینجا وارد بکنید تا شناسایی بشه و چند تا ساخته نشه. مثلا گلکسی نوت الان من با فاصله گذاشتم، یه وقت با نیم فاصله اینجا وارد نکنید. همون عباراتو که بزنید یک چند عباراتشو که بنویسید خودش این پایین میاد و کافیه اون رو انتخاب کنید. این هم از برچسب ها. حالا ثبت نشد اون دسته‌بندی هم که لپتاپ اضافه نمیشد، من سمت چپ تصویر رو نگاه نکردم، مثل که اضافه شده بود من دوباره روی افزودن زدم، به همین خاطر زد که اضافه نمیشه. این هم از برچسب ها. حالا دیگه کاری نداریم به این قسمت و حالا بریم سراغ بخش بعدی، یعنی ویژگی ها. ویژگی ها، من این گلکسی نوت رو اینجا اضافه کردم بهتون نشون بدم که منظورم چی بود از این که باید یک تعداد کلمه کاراکتر رو که وارد بکنید خودش اینجا اضافه میشه رو بهتون نشون بدم روی افزودن محصول جدید. شما هر برچسبی رو که اینجا وارد بکنید، این عبارت فارسی که مشاهده میکنید الان، بیاید اینجا روی قسمت برچسب ها فقط اینو بنویسید، حتی عبارات های کمتر چون چیزی نداریم همون نمایش شده میشه. البته بذارید این صفحه کامل لود بشه. خب صفحه لود شد. حالا من اینجا عبارت گلکسی که بنویسم به این شکل خودش اضافه میکنه. شما اگر چیزایی برچسبایی از قبل وارد میکنید همیشه بذارید و یه تعداد کاراکترش اینجا بنویسید تا خودش ثبت بشه و اینجا روی افزودن که بزنید اضافه میشه. هم خود برچسب رو میتونید اینجا هر چی خواستید بنویسید اضافه کنید، هم اگر دسته بندی که از قبل نداشتید و اینجا وارد نکرده بودید رو هم میتونید از این طریق روی افزودن دسته بندی بزنید و همینجا یه چیزی رو اضافه بکنید. حالا من چون هنوز وارد قسمت مربوط به خود افزودن محصول نشدم، خواستم از قبل برچسب‌ها و دسته‌بندی رو بهتون بگم. حالا دیگه بریم سراغ قسمت ویژگی ها. ویژگی ها هم باز به همین شکل روی این قسمت میشه اینجا اضافه کرد، ولی باز میخوام از قبل یک سری ویژگی هایی رو مثل دسته‌بندی های ثابت ما مثل لپتاپ و موبایل رو بهتون بگم که چیه و از قبل چجوری اونا رو اینجا میخوایم وارد کنیم. خب اینجا الان صفحه ویژگی ها رو مشاهده میکنید. ببینید ویژگی ها یک سری خودش خوب نوشته توضیحات بیشتری در مورد محصولن، مثل رنگ، سایز و چیزای اینطوری. حالا ما توی الان تست ما موبایل و لپتاپ رو اضافه کردیم. الان میایم به سایت دیجیکالا، من یک موبایلی رو باز میکنم و روی این صفحه بهتون نشون میدم که الان ویژگی ها دقیقاً منظور چیه. خب این موبایل علاوه بر عنوانی که داره یک سری ویژگی هایی داره، مثلا اینجا رنگ داره، یا روی قسمت مشخصات که بیاین ابعاد، توضیحات سیم کارت، وزن و چیزهای دیگه مثل پردازنده و حافظه و اینا همه ویژگی، اینا هر کدوم یک ویژگی هم و جلوشون یک چیزی متغیری قرار گرفته که مثلا اگر دقت کنید هر موبایلی رو که باز بکنید این
ویژگی های ثابتن و هستن واسه مثلا هر موبایلی باشه. حالا اینجا یک موبایل سامسونگ باشه، مثلا اینو من باز بکنم، در اصل این قسمت ویژگی، این رنگ یه چیز ثابتیه و اینا یک سری آیتم هایی که بهش اضافه شدن و فرق میکنه. مثلا اینجا قرمز و آبی داریم، اینجا فقط مشکی داشتیم و قسمت مشخصات هم به همین شکله. یعنی یک سری ویژگی ها و اگر دقت کنید عبارتشون هم همونه. یعنی دقیقا اینجا حافظه داخلیه با رعایت مثلا یک فاصله، اینجا هم به همین صورته. ولی اینجا مثلا 64 نوشته، اینجا 32. حالا اینا خود قسمت حافظه و حافظه داخل، این خودش یک ویژگیه که یک قسمتی رو مثلا 32 گیگابایت رو اینجا نوشته. برای اینکه شما بتونید یک همچین چیزی رو همینجا اضافه بکنید، نیاز دارید که از قسمت ویژگی ها این کار رو انجام بدید. فقط این نکته رو بگم که یک سری ویژگی ها مثل چیزایی که داخل این قسمت مشاهده میکنید تأثیری روی قیمت ندارن، یک سریا تأثیر دارن. مثلا رنگ که اینجا اضافه شده که شما باید انتخاب بکنید، الان که دقت بکنید قیمتش تغییر میکنه با هر رنگی که شما اضافه میکنید. این رو هم در ووکامرس میتونید پیاده بکنید که حالا در صفحه خود محصول در بخش اضافه کردن محصول بهش میرسیم. الان میخوام یک سری ویژگی ها رو اینجا اضافه کنم برای تست. برای مثال در است من قسمت مربوط به حافظه داخلی و پردازنده رو من اینجا وارد میکنم. حتی بذارید فکر کنم بهتر باشه روی لپتاپ، حالا آیتم های بهتری داشتیم ولی خب اشکال نداره. اینا رو حالا خود شما مشاهده میکنید دیگه. شما برای هر محصولی، برای هر موضوع که محصولاتتون دارن، هر دسته‌بندی که دارن، میتونید یک سری چیزا رو اضافه بکنید. خب من اول اینجا مثلا حافظه داخلی رو میخوام اضافه بکنم. نامک رو هم میتونید انتخاب بکنید و مرتب سازی هم فعلا کاری نداریم چون بستگی به قالب شما داره که چطور اونو میخواد نمایش بده، ولی فعلا خود حافظه داخلی رو اینجا من اضافه میکنم. خب وقتی حافظه داخلی اضافه میشه، من بیام روی این قسمت. خب این حافظه داخلی ما الان اینو ساختیم برای اینکه بتونیم اینجا یک سری فاکتورهایی رو اضافه بکنیم، یک سری المان‌هایی رو اضافه کنیم که بتونید اونا رو برای هر محصولی خاص انتخاب بکنید. مثلا این 64 بود، این 32. باید بیاین روی این قسمت پیکربندی شرایط و مقررات کلیک کنید. خب در این قسمت باید در اصل المان‌ها و چیزایی که میخواید داخل خود دسته‌بندی حافظه داخلی قرار بگیره رو اینجا اضافه بکنید. مثلا عبارت 32 گیگابایت، این خودش میشه یکی از در از زیر دسته های قسم ویژگی حافظه داخلی. انگلیسی رو هم بنویسید اینجا برای نامک، بد نیست. خب 32 گیگابایت مثلا اضافه میکنم، 64 گیگابایت و مثلا 128. اینم بستگی به خودتون داره، هر چی خواستید میتونید بنویسید. 128 گیگ میتونید بنویسید، گیگابایت میتونید بنویسید، میتونید مثلا انگلیسی بذارید. اما من برای اینکه نامک یا همون داخل URLش یه دش یا خط تیره وسط قرار نده، من اینو چسبوندم بهش که به این شکل بیاد. خب ما یک ویژگی به نام حافظه داخلی ساختیم با ظرفیت های مختلف. یک بار دیگه به صفحه ویژگی ها میرم و الان من اینجا مثلا سیستم عامل رو هم وارد میکنم. نامک رو هم بهتره بذاریم، حالا من اینجا انگلیسی اضافه میکنم. خب الان سیستم عامل رو میایم و روی این قسمت نگاه کنید. الان اینجا حافظه داخلی 128 32، این ترتیبش رو هم حالا بعداً عوض میکنیم روی خود محصول که بیایم بهتر میشه توضیح داد، چون هنوز محصول اضافه نکردیم. ترتیبش، این ترتیب منظور اینه که کدوم مثلا حافظه اول بیاد، قسمت صفحه نمایش و سیستم عامل بعدش بیاد. الان من سیستم عامل رو هم یک سری متغیرهایی رو براش اضافه بکنم. مثلا اندروید رو داریم که حالا داخل بحث تخصصی تر شما میتونید مثلا
خود اندروید و نسخه های اندروید فکر کنم اینجا نسخه ها رو هم آره الان یک سیستم عامل، مثلا اینجا من سیستم عامل iOS رو هم من اضافه میکنم. الان دیجیکالا به این صورت عمل کرده، یک قسمت مربوط به سیستم عامل داره که حالا اینجا هر عبارتی که هست نوشته شده که من اندروید و iOS رو اضافه کردم. یک بار دیگه به ویژگی ها برمیگردم و مثلا نسخه سیستم عامل رو هم اضافه میکنم. و مثلا اندروید 7.1 که هست رو من همین رو اینجا وارد میکنم و چون انگلیسی خودشم نامکش هم انگلیسی میشه. مثلا این یک نسخه است، بذارید یک نسخه دیگر رو هم اینجا اگر نسخه دیگه باشه آره ببخشید من اشتباه کردم، اینا رو من پاک میکنم. الان اینا رو بعد روی نسخه سیستم عامل میذاشم، من اینا رو ویژگی اصلی اضافه کردم. روی نسخه سیستم عامل روی پیکربندی شرایط و مقررات میریم و اینجا نسخه ها رو اضافه میکنیم که به نسخه سیستم عامل اضافه بشن. خب این دوتا هم به عنوان ویژگی های نسخه سیستم عامل من اینجا اضافه کردم. حالا برمیگردیم به ویژگی ها سیستم عامل، نسخه سیستم عامل، حافظه داخلی. حالا دیگه هر موضوعی که دارید کار میکنید، حالا اگر موبایل باشه میتونید به همین شکل و خیلی استاندارد و کامل این همه ویژگی رو اضافه بکنید تا روی صفحه شما همه اینا قرار بگیرن. الان یک بار دیگه الان رو ویژگی بودیم. خب نسخه سیستم عامل همونطور که مشاهده می‌کنید دو تا اینجا اضافه شده. سیستم عامل خودش دو تا حافظه داخلی، سه تا، هر فاکتوری میتونه هر تعدادی که میخواید روی این قسمت شرایط و مقررات آیتم هایی رو داشته باشه که روی صفحه محصول میتونید اینا رو انتخاب کنید. بازم میگم روی خود محصول هم میتونستید اینا رو بسازید، اما از قبل بهتره که یک سری چیزها رو به صورت ثابت اینجا داشته باشید. این هم از ویژگی ها، دیگه نکته دیگه ای نمیمونه و میریم سراغ قسمت مفصل افزودن محصول که اونجا خیلی کامل یک محصول به صورت کامل اونجا منتشر میکنیم و میتونید مشاهده بکنید قسمت هایی رو که برای اون در این قسمت میخوایم اضافه کنیم. خب در قسمت سوم بعد از اینکه دسته بندی و برچسب ها و ویژگی ها رو بررسی کردیم، میخوایم بیایم وارد قسمت افزودن جدید بشیم و یک محصول رو اضافه کنیم. من یک موبایل رو از سایت دیجیکالا، همون موبایلی که اینجا امکاناتش رو کپی کردیم، نسخه سیستم عامل رو کپی کردیم، میخوام این رو در سایت قرار بدم. خب اول اینجا عنوان محصول نمایش داده میشه و عنوان همین نام محصولی است که اینجاست. حالا من همینا رو من از روی دیجیکالا کپی میکنم. حالا یک مقدار من موبایل سامسونگ، حالا ما چون مثلا فرض میکنیم که سایت فروش موبایل هست، فقط سامسونگ مدل گلکسی A10. خب این آدرسی که شما بالا مشاهده نمی کنید، الان من اینو بزنم، از اینجا هم نشون داده نمیشه. URL یا همون پیوند یکتای شماست که بهتره برای زیبایی بیشتر و همین که ساختاردهیش برای گوگل راحت تر باشه، یک عبارت انگلیسی وارد بکنید و به این شکل URL صفحه شما قرار بگیره. من به ترتیب دارم میام. الان بذارید. خب این تصویری که اینجا مشاهده میکنید سمت راست، این تصویر شاخص یا تصویر اصلی محصوله. این برای اضافه کردن این تصویر باید از این قسمت روی تصویر محصول عکسی رو سیو بکنید و اونجا قرار بدید. عکسایی هم که پایین مشاهده میکنید گالری هستن. عکسای گالری همونطور که میبینید به این شکل باید اونم از قسمت گالری محصول انتخاب کنید. حالا من این عکس رو به صورت
خود لینک عکس رو من در بیارم از این قسمت. این لینک عکس اینجا قرار نداده برای سیو کردن. من خود عکس رو به این صورت میخوام که سیو بکنم. چند تا عکس هم از گالری، اینا فکر کنم مشکلی برات سیو نداشته باشن. خب تا تصاویر لود بشه من 2-3 تا عکس هم اینجا سیو میکنم و بعد در این قسمت میام اینا رو آپلود میکنم. 3 تا تصویر برای گالری و یک تصویر اصلی رو من سیو کردم. حالا از این قسمت روی گزینش نگاری محصول میزنیم و بارگذاری، گزینش پرونده و عکس‌ها رو من الان همه رو انتخاب میکنم که با هم آپلود بشن. الان برای نمونه داریم از سایت دیجیکالا عکس‌ها رو انتخاب میکنم. دیگه شما با توجه به محصولی که داری طبیعتا نباید این کار رو بکنید و عکس‌ها رو کپی بکنید. اتفاقا این عکس‌ها فکر کنم بله واترمارک خود دیجیکالا هم دارن. خب این تصویر اصلی رو من میخوام به عنوان تصویر اصلی، تصویر شاخص انتخاب بکنم و قرار بدم. الان این تصویر اینجا اضافه شد. گالری میام و این 3 تا عکس رو انتخاب میکنم. کنترل و کلیک چپ که بزنید 3 تاش انتخاب میشه. به این شکل این 3 تا هم این پایین اضافه شدن. خب ما الان عکس‌ها رو ما اینجا اضافه کردیم. حالا من روی دسته‌بندی ها میام، موبایل رو انتخاب میکنم و روی سامسونگ هم میزنم. دسته‌بندی هایی که ما در قسمت قبلی، در قسمت 2 تا قبلی، در این قسمت اونها رو اضافه کردیم. خب قسمت بعدی، حالا من قبل از قیمت بیام این پایین، چون باکس در وردپرس باکس توضیحات اصلی بالاتره، اول این کار رو انجام بدیم. این چیزی که اینجا مشاهده میکنید کلا محتوایی که داخل این صفحه قرار گرفته، اینا مطالبی هست که روی این قسمت، روی این باکس اصلی وردپرس اینجا باید قرار بگیره. یعنی حالا اینجا هم کپی میکنیم باز. خب الان من تصاویر رو کپی کردم. اینا رو حالا فکر کنم برای قالب ما بد میشه، ولی فعلا اشکال نداره. این چیزی که این بالا مشاهده میکنید روی این قسمت یه نوشته کوتاهیه. حالا قالب دیجیکالا یک سری فکر کنم ویژگی دیگه هم داره که این در اصل اون حالت توضیح کوتاه محصول، حالا باید فرقی نمیکنه. یه قسمت توضیح کوتاه هم داریم که ما فرض میکنیم که همینه، یک خط کوتاه. حالا میگم توضیحات کوتاه دیجیکالا سایتش اینه. این قسمت توضیحات کوتاهی که حالا به صورت آیتمی گذاشته. پایین که بیاین توضیحات کوتاه محصول، این قسمتی که ووکامرس که نصب میکنید اضافه میشه. روی این قسمت هم یک متن رو قرار میدم. خب این از این یواست هم مربوط به یواست SEO در است، مربوط به پلاگینی هست که در کلاس ست آپ، درسته، در کلاس ست آپ برای SEO و سایت مپ ما نصبش کردیم. حالا کاری باهاش نداریم تا اینجا. برمیگردم آخر سر توضیحش میدم. من اینو ببرم پایین. خب یک ویژگی مهم دیگه هم لازمه که شما اضافه بکنید تا محصول قابل انتشار بشه و اونم قیمتشه. خب این قیمت هم حالا دیگه لازم است کپیش بکنیم. مثلا اینجا من وارد میکنم 1,600,000. قیمت فروشی ویژه یا همون تخفیفی هم هست که میتونید اینجا اعمال بکنید. با هر قیمتی که میخواید میتونید اینجا اضافه بکنید. اطلاعات محصول حالا بعدن میگم. من اینو الان میخوام ذخیره بکنم تا ببینیم که به چه شکلی در اومده.
روی پیشنمایش میزنم. خب الان قالب رو شما کاری نداشته باشین، قالب ساده خود ووکامرس به این صورت نمایش شده، عنوان، تصویر به این شکل و گالری که این پایین مشاهده میکنید. حالا قالب پیش‌فرض خود وردپرس تصویر اصلی رو هم به عنوان یکی از قسمت‌های گالری قرار میده. به این صورت تصاویر اینجا اضافه میشن. این توضیحات کوتاهیه که اینجا من در حد چند خط اضافه کردم. همونطور که گفتم دیجیکالا توضیحات کوتاهش اینه. حالا من همینم کپی بکنم، نمیدونم الان چون به صورت آیتمی وارد کرده اینجا چطوری در میاد. نه خب درسته. دوباره پیشنمایش میزنم تا این قسمت هم شما میتونید یک سری، حالا میتونه متن باشه، میتونه به این صورت موردی باشه، یک سری چیزایی که فکر میکنید نیازه رو میتونید اینجا وارد بکنید. قیمت رو هم اینجا مشاهده میکنید که خیلی ساده این قیمت رو نوشته. بذارید یک تخفیف هم روش اعمال بکنیم، مثلا این حالا بذاریم 1,500,000. باز روی پیشنمایش که بزنید اتوماتیک این ریلود میشه و به این صورت نمایش داده میشه که یک برچسب حراج هم اینجا اضافه میشه. دسته هم سامسونگ و موبایل تا اینجا رو دسته هستیم. بذارید تک رو هم اضافه بکنم، یک برچسب. حالا من برچسب رو نمیدونم اضافه کردم اینجا، گلکسی رو سیو کردم یا نه. خب گفتم که اینجا میتونید اضافه بکنید، حالا هرچی بود. حالا ما الان اینجا اضافه نکردیم اشکال نداره. اینجا یکی جدید میخوام برای اولین بار اینجا وارد بکنم. بهتر هم است که دسته‌بندی انگلیسی باشه، حالا فرقی نمیکنه. حالا من میخوام که انگلیسی بذارم گلکسیو، که یعنی از سری گلکسی هست. حالا اگر مدل های دیگه ای بود، مثلا گلکسی نوت بود یا لپتاپ، همونطور که گفتم برند های مختلف، مثلا سری پرو، سری ایج، سری مثلا زینبوک پرو، یه همچین چیزایی داره، ایسوس و اپل و شرکت های دیگه. شما اینا رو میتونید برای سری هاشون رو جدا بکنید تا دسته‌بندی ها راحت تر بشه. خب من یک بار دیگه پیشنمایش رو بزنم که خب اینجا برچسب هم اضافه شد. این پایین اگه دقت بکنید پروداکت تگ اضافه شده که برچسبیه که برای گلکسیه. از این به بعد شما هر گوشی که لزوما سامسونگ نباشه، فکر کنم همه سامسونگ ها گلکسی باشن، حالا من اطلاعی ندارم دقیقاً، ولی خب اگر این سری غیر از گلکسی باشه شما میتونید دسته‌بندی دیگه اضافه کنید. بعد کسی که روی این برچسب بزنه فقط گوشی‌های مشاهده میکنه که گلکسی هستن. یا مثلا که شما گلکسی نوت رو اینجا اضافه بکنید، 5 تا موبایل گلکسی نوت بذارید، بعد تگ گلکسی نوت رو اضافه بکنید، در این تگ فقط گوشی‌های، البته الان چون ما اینو منتشر نکردیم، ذخیره پیشنویس زدم، محصولی میزنه یافت نشد. خب پایین‌تر که بیایم توضیحات رو شما مشاهده میکنید، توضیحاتی که در این قسمت قرار داده شده بود. ما اینا رو کپی کردیم. اینم چیزی که اینجا مشاهده میکنید این کپی شده که به این شکل قرار گرفته که اینا حالا باید پاک بکنید. حتی پاک نه، باید خودتون بنویسید این چیزا رو. حالا من برای اینکه نشون بدم اینو اومدم و دقیقاً کپی کردم. خب اینجا توضیحات داریم و نظرات. یه تب مهم دیگه هست، تب مربوط به ویژگی ها، که در قسمت قبلی از این قسمت اومدیم و یک سری ویژگی هایی رو اضافه کردیم. حالا میخوام بهش یک ویژگی اضافه بکنم. بازم میگم اطلاعات محصول حالا در ادامه میگم. قسمت بعدی قسمت انبار هست که شما میتونید یک شناسه محصول برای این محصولتون داشته باشه که بیشتر که نه باید یه جور کد باشه دیگه. یه کد مثلا من G1 میزنم. خب موجودیشو مثلا شما میتونید اینجا انتخاب بکنید که چه تعداد موجودی دارید. مثلا ما 10 تا از این محصول داریم که پیش سفارش رو میتونید اجازه ندید، اجازه بدید به این صورت. و آستانه کم بودنم برای اون ایمیل هایی که در پیکربندی خود وردپرس اگر یادتون باشه اونجا ما اینو اضافه کردیم. فروش تکی هم مربوط به این گزینه است که کسی که میخواد خرید بکنه مثلا در سبد خریدش فقط یک بار اضافه بشه. مثلا اگر حواسش نباشه مثلا چند بار رو این بزنه، امکان داره که 2 تا اضافه بشه بعد داخل صفحه که میره 2 تا. من الان یه بار بزنم، نمیدونم الان اضافه میشه یا نه.
اضافه شد. حالا مثلا یکی الان اینجا وارد میکنه، بعد نمیدونه که الان باید رو این گزینه بزنه، یک بار دیگه اشتباهی مثلا دوباره سبد خرید میزنه، بعدن میره، بعد این میشه 2 تا. الان سبد خرید رو نگاه کنید یه دونه است، اینجا شاید مثلا بشه 2 تا، اشتباه بشه و فکر کنه که مثلا شما دارید گرونتر میفروشید یا همچین چیزی. اینجا اگه فروش تکی رو بزنید فقط کاربر میتونه یکی رو بگیره. حالا من اینو حذف میکنم و برمیگردم به خود این صفحه. خب این از این قسمت. روی حمل و نقل اینجا باید وزن رو الان انتخاب بکنم، وزنش رو برم چک بکنم دقیقا چقدر بود. 168 گرم. خب اینجا کیلوگرمه، باید به این صورت اضافه بکنید. ابعاد رو هم من به این شکل اینجا کپی بکنم. البته این سانتی متر، اونجا میلیمتر بود، یک سری چیز به همین. حالا الان کاری نداریم، فقط ساختارش باشه، بعد اینا رو اگه خواستین تبدیل بکنید حواستون یعنی باشه که دارین چی انتخاب کنید. محصولات مرتبط حالا کاری نداریم چون محصول دیگه رو نداریم که بهش اضافه بکنیم. و حالا میریم سراغ قسمت اصلی، قسمت ویژگی ها. پیش رفتم، حالا بعد میگم قسمت ویژگی ها. خب ما یک سری ویژگی هایی رو اینجا اضافه کردیم. حالا من دوباره نشون بدم. ویژگی نسخه سیستم عامل و حافظه داخلی که این میتونه مثل دیجیکالا این همه آیتم های دیگه ای رو هم شامل بشه. حالا من اینجا 3 تا رو اضافه کردم. خب شما وقتی که روی اگر هیچ این باکس رو باز نکنید، فقط روی افزودن بزنید، در اصل اینجا یک ویژگی جدید رو دارید تعریف میکنید. اما خب من چون از قبل یک سری ویژگی ها رو اینجا اضافه کردم، الان روی افزودن نمیزنم، اینو باز میکنم و همونطور که میبینید ویژگی هایی که از قبل اضافه شدن رو اینجا میتونید مشاهده کنید. من اولی رو سیستم عامل میزنم و روی افزودن کلیک میکنم. خب انتخاب دوره، اینجا اگه دقت بکنید، اگه روی این که بزنید در قسمت پیکربندی شرایط و مقررات ما چند تا چیز رو اضافه کردیم. iOS و اندروید الان روی سیستم عامل هستن. شما وقتی که اینجا کلیک بکنید اتوماتیک این دوتا میان و اگه روی انتخاب همه بزنید که همش میاد و اینجا میتونید جدید هم اضافه بکنید. ولی خب پیش‌فرض ما اینجا دوتا رو اضافه کردیم و روی اندروید من میزنم، دیگه کاری هم نداریم بهش. میبندمش و نسخه سیستم عامل رو هم اضافه میکنم. نسخه سیستم عامل هم اندروید 9 بود. باز این رو هم میبندم و حافظه داخلی رو هم اضافه میکنم که این گوشی 32 گیگابایت بود. خب روی ذخیره ویژگی ها باید کلیک بکنید و بریم به پیشنمایش ببینیم که چی شد. خب یه قسمت جدید اضافه شد اینجا به نام توضیحات تکمیلی. شناسه محصول رو هم اینجا نوشته. خب توضیحات تکمیلی رو که بریم یک جدول مانند مثل خود دیجیکالا، حالا میگم این قالب ساده خود پیشفرض وردپرس و خیلی نباید ازش انتظار داشته باشیم که حالا خیلی هم بد نیست. از نسخه معمولی صفحه هستیش فکر کنم بهتره. موجود در انبار هم اینجا نوشته شده. خب وزن و ابعاد اینجا قرار گرفت روی قسمت خود اسمش حمل و نقل بود. از این قسمت که اینا رو اضافه کردیم به صورت یک سری آیتم اینجا اضافه شد. اما ویژگی ها سیستم عامل اندروید، نسخه سیستم عامل اندروید 9 و حافظه داخلی 32 گیگابایت، این ویژگی هایی است که اینجا میتونید دیگه خودتون بر اساس نیاز و نوع محصول اونا رو اضافه کنید. خب الان چیز پیش رفته. ببینید یادداشت خرید الان اینجا کاربرد نداره، به این خاطر که باید کاربر اون محصول بخره، خریداری بکنه، پرداخت بکنه، بعدن یک یادداشتی براش نمایش داده میشه. اگر خواستید میتونید
اینجا چیزی رو اضافه کنید، مثلا برای پشتیبانی مثلا به این شماره تماس بگیرید یا به این آدرس ایمیل مثلا پیام بدید. یک همچین چیزایی رو میتونید اینجا برای یادداشت بعد از خرید اضافه بکنید. منوی سفارش هم مربوط به ترتیب بندی محصول در صفحه فروشگاه است که باز کار به اینا نداریم چون محصولات دیگه رو اضافه نکردیم. قابلیت فعال کردن قابلیت کامنت گذاشتن هم فعاله و بهتره که باشه، یعنی تیکه زده باشه که کاربر بتونه از این قسمت برای شما نظر ارسال کنه. همونطور که می‌بینید بعد دیدگاهو بنویسه و امتیاز بده. حالا من چون روی سایت FV کورس لاگین هستم و به این صورت که مشاهده میکنید وارد حساب هستم، دیگه قسمت فیلد مربوط به نام و ایمیل نمیاد، ولی برای کاربرای شما قسمت مربوط به نام یعنی یه فیلدی میاد که بعد نامشون و بعد ایمیلشون و بعدن دیدگاهشون و امتیاز رو وارد بکنن. خب اینم از این، چیز دیگه نمیمونه روی این بخش. من دیگه اینم که وارد کردیم. الان بریم سراغ یک قسمت مربوط که گفتم بعدن میگم، اطلاعات محصول، که یک سری آیتم هایی رو اینجا میخوام اضافه بکنیم تا مثلا این قسمت مثل آبی و مشکی اضافه بشه. همونطور که توی سایت دیجیکالا مشاهده میکنید یک قسمتی وجود داره برای انتخاب رنگ. این هم یک جور ویژگیه، یعنی از لحاظ تکنیکی ما اینا رو هم انتخاب رنگ هم جزء آیتم های ویژگی هست که باید از روی این قسمت اونا رو اضافه کنید. اما یک تفاوتی که داره اینه که روی قیمت تاثیر میذاره. الان شما دقت بکنید روی رنگ آبی قیمت 1,684,000 تومانه، اما روی رنگ مشکی قیمت بیشتر میشه و 1,700,000. برای اینکه بتونید همچین امکانی رو روی سایتتون داشته باشید یک ویژگی در اصل متغیر رو باید اضافه بکنید. من اول میام به این قسمت یک بار دیگه من اینو ذخیره بکنم. مشکل مربوط به انبار هست، حالا کاری بهش نداریم، منتظرم تا صفحه لود بشه تا این قابلیت رو من اینجا اضافه بکنم. هم روی خود صفحه محصول میتونید این کار انجام بدید، چون میگم همونطور که گفتم هم دسته‌بندی هم محصول و هم ویژگی این قابلیت رو دارن که شما روی خود صفحه بیاید و روی صفحه خود افزودن محصول بیاید و اونا رو اضافه بکنید. روی این قسمت ویژگی میتونید اونا رو اضافه بکنید. حالا بذارید از روی همین انتخاب بکنم که حالا این مدل دیگه‌اش هم ببینید. خب من روی این قسمت اگه دقت کنید این سه تا ویژگی اینجا هست. من اینا رو انتخاب نمی‌کنم چون یه بار انتخاب کردم، امکانی که دوباره اینا رو انتخاب کنم نیست. روی افزودن میزنم تا یکی جدید واسه من ساخته بشه. اسمشو میذارم رنگ و روی این قسمت این در اصل حداقل صفحه‌شو من باز بکنم اینجا. اون قسمت شرایط و مقررات، مثلا ما این دوتایی که اضافه کردیم اینا رو شما باید اینجا وارد بکنید. اینا رو که تایید بکنید این اتوماتیک به همین صفحه اضافه میشه. حالا من به جایی که روی این صفحه بیام و این ویژگی رو اعمال بکنم اینجا دارم روی خود صفحه نشون میدم که این حالتش رو هم تست کرده باشیم. خب رنگ آبی رو من اینجا اضافه میکنم. همونطور که گفتم نوشته بود باید از این علامت استفاده بکنید. حرف پ هست در بعضی کیبوردها، سمت راست حرف چ اگر اشتباه نگفته باشم. خب روی این خط تیر اینطوری شیفت رو که بگیرید و اون این زده میشه آبی و مشکی. خب این دوتا مقدار رو من اینجا اضافه کردم. خب رنگ اینو باز میکنیم، روی این قسمت میایم و ببخشید من یک اشتباهی کردم، هنوز روی محصول ساده هستم. خب اینو قبلش باید بگم که فراموش کردم. خب اطلاعات محصول، ما چیزی که از قبل اضافه کردیم که این یک همچین حالتی داشت، قیمت داشت و قیمت فروش ویژه اینا، این روی حالت محصول ساده بودیم. به همین خاطر اینجا که من اینو بخوام باز بکنم چیزی به من نمیده، ولی باید یک تغییری اعمال بکنم تا یک باکس جدید زیرش برای من باز بشه و اونم اینه که محصول ساده رو تغییر بدم. همونطور که گفتم یک ویژگی متغیره، یعنی روی قیمت تاثیر میذاره. پس یک ویژگی عادی نیست که ما فقط
اون رو اینجا بنویسیم. به همین خاطر دیگه محصول ما یک محصول ساده حساب نمیشه. باید از این قسمت محصول رو بیاید روی محصول متغیر بذارید. حالا محصول گروهی و خارجی و وابسته دارم، خارجی یا وابسته رو هم دوتا هم بعد میگم، ولی خب الان برای اینکه رنگ ها روی قیمت تاثیر بذارن و در اصل یک ویژگی متغیر باشن، باید بیاید روی محصول متغیر کلیک بکنید تا حالت این صفحه عوض بشه. باز روی این قسمت که شناسایی محصول ها که رفتیم روی ویژگی ها، حالا روی این قسمت روی رنگ ها، اینو که الان باز بکنید باید این تیک گزینه استفاده برای متغیرها رو بزنید. ما رنگ رو روی این حالت میذاریم که تغییر بکنه و حالا روی ذخیره میزنم. خب حالا وقتی که برای رنگ ما این تیک رو فعال کردیم، باید بیایم به قسمت متغیرها. روی قسمت متغیر ما اینجا میتونیم متغیر اضافه بکنیم. روی این قسمت از همه ویژگی‌ها میخواد متغیر بسازه، اما خب ما نداریم. روی برو میزنیم و چون یک دونه رو ما اضافه کردیم به اون لیست، این اضافه میشه. حالا اگر ما 5 تا اضافه میکردیم، مثلا ظرفیت‌های حافظه رو اگر مثل دیجیکالا، چون دیجیکالا اینا رو خودش یک تکی میذاره، یعنی مثلا 64 گیگابایت این یک صفحه جدا داره، شما مثلا میتونید توی همون صفحه ظرفیت‌های مختلف رو بفروشید، میتونید مثلا این هم اضافه بکنید. این هم یک آپشنی است که میتونید داشته باشید. یعنی علاوه بر رنگ، ظرفیت حافظه رو هم اینجا خود کاربر انتخاب بکنه و روی صفحه دیگه نره. حالا ما طبق همین چیزی که دیجیکالا داره میخوام رنگ رو اینجا اضافه بکنم. خب اینجا رنگ من 2 تا اضافه میکنم چون 2 تا رنگ داریم. رنگ اول آبی. اینا اگر خیلی فروشگاهتون دیگه بخواد حرفه‌ای کار کنید، دقیقاً موجودی انبار داشته باشید، لازمه که حتما شناسه محصول داشته باشید. واسه تک تک اونا شناسه محصول لازم دارید. خب رنگ آبی، من رنگ آبی رو باید یه قیمت بهش بدم. قیمت اصلی رو چقدر زده بودیم؟ 1,500 بود اگر اشتباه نکنم. خب من آبی رو همین 1,500 میذارم و فروش ویژه هم نداره. روی اینو من میبندم یک بار و روی بعدی روی مشکی میام و باز میکنم. قیمت مشکی رو میذارم 1,700,000 و این رو میبندم. اگر مثلا محصولتون مثلا اگر فروشگاه اینترنتی لباس داشته باشید، پوشاک باشه، شما یعنی فرق میکنه دیگه، ابعاد محصول فرق میکنه، شما میتونید اینا رو هم اضافه بکنید. اگر مثلا سایز مثلا اسمال لارج اینا ابعادش فرق میکنه، اینا رو بعد اینجا اضافه کنید. حالا ما محصولمون کاری در اصل از این آپشن ها نداره و فقط رنگ و قیمتش هست. خب من روی ذخیره میزنم و روی پیش نمایش. حالا اینم یک بار رفرش کنم، رنگو مشاهده میکنید که اضافه شده. برای قسمت های بعدی، برای در اصل محصولات بعدیتون میتونید روی همین صفحه بیاید و ببینید آیتم هایی که اضافه شدن رو. حالا من روی خود سامسونگ دوباره بیایم، ببینید به این شکل نمایش اینجا بازه مشخص میشه. اگه دقت کنید دیگه قیمت 1,500,000 نیست، از 1,500,000 تا 1,700,000 به این صورت نمایش داده میشه و اون آیتمی که ما اضافه کردیم برای قیمت اصلی از بین میره چون محصول متغیر هست. اینم اینجا اضافه نشد چون اینو من انتشار نزدم، هنوز روی ما پیشنویس هستیم. خب اینجا نوشته رنگ و شما باید یک گزینه انتخاب کنید. اگه آبی انتخاب کنیم میشه 1,500,000. اگر مشکی رو انتخاب کنیم میشه 1,700,000. به این صورت کاربر میتونه رنگی که میخواد رو انتخاب کنه. حالا بازم میگم قالب دیجیکالا یک قالب کاملا حرفه‌ایه، به صورت اختصاصی طراحی شده و این قالبی که ما اینجا داریم باش کار میکنیم قالب پیش‌فرض خود وردپرس. این تفاوت‌ها رو در نظر داشته باشید. اما از لحاظ تکنیکی ما داریم یک کار رو انجام میدیم، دقیقا همون کاریه که روی دیجیکالا هم انجام شده. این از محصول متغیر. من اینو انتشارم بزنم که اینجا اضافه بشه. حالا ما روی بر اساس موجودی که مثلا دیجیکالا داشت اومدیم آبی و مشکی رو اضافه کردیم. اما مثلا الان من روی ویژگی ها که بیام این منتشر که بشه، ویژگی جدید اینجا اضافه میشه. این هم کاری نداریم فعلا به انبار و اینجور چیزا. حالا در ادامه
در انتهای دوره که وقتی محصولات بیشتری رو اضافه کردم و برای طراحی صفحه و اینا صفحه رو ساختیم، در انتها یک بررسی کلی میکنیم که ببینیم چیا رو جا انداختیم، چیا لازمه که دوباره گفته بشن. حالا من نمیدونم چرا این اضافه نمیشه اینجا. میگم یک بار برمیگردیم و همه چی رو دوباره بررسی میکنیم که یه وقت چیزی از قلم نیفتاده باشه. خب الان دلیل این که این رنگ چرا در قسمت ویژگی ها اضافه نشده رو نمیدونم الان و باید درسی کنم ببینم چه اتفاقی افتاده، ولی به همین خاطر بود که گفتم شما بهتره که یک سری ویژگی ها رو از قبل اینجا وارد بکنیم. من اینجا خواستم چیزو به شما نشون بدم، ولی فکر میکنم به این صورته که چون این آیتم رو روی خود بله درسته دیگه، چون آیتم روی خود محصول اضافه شده دیگه توی لیست شما قرار نمیگیره و اگر بخواید باید اینو مثلا پاک بکنید، یک بار اینجا رنگو بزنید که یعنی کار درستش همینه. و من خواستم اولش بیام دوباره روی خود ویژگی ها، اما گفتم بذاریم روی این حالت هم تست بکنید. اگر بیاین روی ویژگی ها رنگو اضافه بکنید شما میتونید مثلا رنگ‌های دیگه، خب کلی رنگ هست دیگه، همین رو انتخاب بکنید اینجا چند تا رنگ داشته باشید، مثلا 10 تا رنگ باشه، بعد توی هر محصول اون تعداد رنگی که موجود هست یا اون تعداد رنگی که میتونید ارائه بدید و اینجا قرار بدید. این قسمت رنگ چون الان روی خود محصول اضافه شده برای خود این محصول هم اعمال میشه که درستش هم همینه، به این خاطر که مثلا یک سری آیتم ها شاید مختص همون موبایل باشه. حالا من اینجا بگرم ببینم چیزی داریم الان که مختص یک موبایل باشه، فکر نمی کنم الان مثلا ویژگی خاص، نه ویژگی خاصم خودش میتونه یک چیز اصلی باشه. خب نمیدونم الان کدوماش مخصوص خود این گوشیه چون الان اطلاعی از موبایل ها ندارم، ولی خب میگم اگر ویژگی مختص یک گوشی یا یک محصول بود شما روی این قسمت از همینجا اضافه بکنید روی خودش اعمال میشه و دیگه روی ویژگی ها قرار نمیگیره. ولی حتما توجه داشته باشید که این همه ویژگی که هست با توجه به محصولی که دارید بهتره که اینا رو حتما چیز بکنید، روی قسمت ویژگی ها اینا رو اضافه بکنید و به این چیزی که الان من اینجا اضافه کردم خلاصه نکنید کار رو، که یعنی اینا رو پشت سر هم به صورت فایل متنی اضافه بکنید، خیلی جالب نیست. به نمایش درست‌تر و صحیحش از لحاظ تکنیکی اینه که شما اینا رو در این جدول قرار بدید. حالا ما در ادامه دوره به قالب‌های ووکامرس که برسیم، قالب‌های حرفه‌ای ووکامرس که برای صفحه سازی می‌خوایم ازشون استفاده بکنیم، می‌بینید که یک سری طرح و رنگ خیلی جذابی هم دارن که یعنی اونجا تشویق میشید که حتما این کار رو انجام بدید و از روی خود قسمت ویژگی ها آیتم هایی رو اضافه کنید. این هم از محصول ساده و محصول متغیر. خیلی سریع 3 تا مورد دیگر رو هم می‌خوایم اینجا الان بررسی بکنیم. ویژگی های دیگه ای رو که الان میخوام معرفی بکنم مربوط به خود اطلاعات محصول روی این قسمت. خب ما الان محصول سادهمون رو تغییر دادیم به محصول متغیر، اما 2 تا چیز دیگه هم این وسط هست. اول یک بار بیام دوباره محصول ساده، مجازی و دانلودی. خب وقتی شما اگر کالاتون فیزیکی نباشه، یعنی کاربر بعد از پرداخت بخواد یک خدمتی رو تحویل بگیره، یعنی شما مثلا یک کدی رو واسش ارسال کنید، یک کارت هدیه مخصوص یه جایی رو شما دارید مثلا ارائه میدید، یا یک سرویسی رو دارید که یک خدماتی قراره واسه اون کاربر انجام بشه، قرار نیست چیزی بهش بدید، دارید یک سرویس رو میفروشید، اونجا باید تیک مجازی رو بزنید تا این قسمت تعریف بشه که قرار نیست چیزی کاربر بعد از پرداخت تحویل بگیره به صورت حالا چه دانلودی چه غیر دانلودی، یعنی چه فیزیکی چه غیر فیزیکی. این برای سرویس است. حالا اگرم مثلا سرویسی باشه یا نباشه این تیکش اینجا شما باید اضافه بکنید. محصول دانلودی مربوط به چیزی هست که کاربر بعد از پرداخت، بعد از اینکه محصول رو به سبد خریدش اضافه کرد و روی پرداخت زد، لینک های دانلود واسش نمایش داده بشن. روی قسمت ووکامرس پیکربندی اینا رو داشتیم، اگه یادتون باشه قسمت مربوط به اینکه چطور بعد از دانلود اجبار به دانلود بشه و لینک ها بعد از پرداخت واسش ظاهر بشن. این گزینه‌هایی هست که اونجا وارد کردیم. الانم اینجا اگر محصولتون دانلودی باشه، حالا من اینا دیگه نمیخوام تغییر بدم روی این حالت،
یک چیزی بود دیگه، یک دوره مثلا کلاس آموزشی بود، مثل کلاسایی که الان خود دانشگاه فوربو داره، به همین صورت. یعنی در اصل اینا اینجا هم ووکامرس نصب روی سایت، ولی دیگه محصول فیزیکی نیست و کسی که میخواد محصولی رو بگیره چیزی رو به صورت فیزیکی و به صورت فیزیکی دریافت نمیکنه و مثلا انبار و دیگه پست و اینا نداره و بعد از دانلود، بعد از پرداخت میتونه به لینک های دانلود اینجا که هست دسترسی داشته باشه. خب این لینک ها چی هن؟ این لینک ها کجا بود؟ شما لینک ها رو باید از روی این قسمت اضافه کنید، یعنی فایل اضافه بکنید. روی افزودن فایل که بزنید یک نام فایل هست، خب، و یک آدرس که آدرسش هم مربوط به جایی هست که شما فایل رو آپلود کردید. آپلود شما میتونه مثلا از سرورهای دانلود باشه که یک جایی شما برید یک اکانت سرور برای دانلود خریداری بکنید و اونجا آپلود بکنید و لینکش رو اینجا بذارید، یا روی خود قسمت رسانه ها بیاین روی افزودن و فایل دانلودیتون رو اینجا آپلود بکنید. حالا اگر مثلا فایلتون فقط یک عکس باشه یا یک فایل پی دی اف باشه، یک در اصل یعنی کتاب الکترونیک رو شما بخواید بفروشید، یک سری فایل کم حجم منظورمه، اشکالی نداره، میتونید روی خود هاست خودتون هم آپلود بکنید، اما ظرفیت و محدودیت هاست رو باید در نظر بگیرید که روی تعداد کاربرایی که زیاد میخوان از شما خرید بکنن باید این نکته رو در نظر داشته باشید. اما مثلا اگر یک فایل ویدیویی حجم رو دارید، یک سری فایل‌های مثلا نرم افزارهای خاصی رو دارید ارائه میدید، دیگه بهتره که از سرورهای دانلود استفاده بکنید و بعد اونجا لینکش رو اینجا قرار بدید و اینجا هم یک اسمی واسش انتخاب کنید. محدودیت دانلود میتونید بذارید که کاربر چند بار بتونه اون رو دانلود کنه که بهتره روی باز بستگی به خود محصولتون داره دیگه، چی دارید میفروشید، ولی خب روی بدون محدودیت باشه درست تره. انقضای دانلود هم میتونید زمان واسش بذارید که تا کی محصول قابل دانلود کردن باشه. این از قابلیت‌های مجازی و دانلودی. قابلیت بعدی یعنی نوع دیگه محصول گروهی است. مثلا شما همین دانلودی، شما یک کتاب دارید، خب یک دوره آموزشی دارید که هم اینو به صورت دیسک میفروشید، یعنی رایت کرد روی سی دی و یک پکش کردید، و هم اونو به صورت دانلودی میفروشید. اگر بخواید اینا رو دیگه نیاید از این قسمت کلی دوباره محصول جدید بسازید و اینا رو اضافه بکنید و اینا، میتونید از این قسمت روی محصول گروهی بیاید، روی محصول مرتبط و روی محصول گروهی سرچ بکنید و یک محصول رو اضافه بکنید. اینا رو یعنی محصول رو که اضافه کردید شناسه‌ای که در این قسمت شما باید اضافه بکنید، این شناسه رو اینجا بزنید که بگید این محصول مرتبط با اون، یا اینجا فکر کنم الان باید چیزو بزنید، نه درست، اینجا عنوان اون محصوله که بزنید میتونید اینا رو به هم لینک بکنید و اینطوری از یه دونه کالای شما دو مدل قرار میگیره. که باید یکیشو کاربر انتخاب کنه. در دو تا محصول میشه ولی اطلاعاتشون مشابهه همه، فقط یکیش مثلا مجازی، یکیش به اصطلاح دانلودیه، یکیش نسخه فیزیکی و یکی غیر فیزیکیه. این هم از حالت خاص محصول گروهی که حالا کمتر پیش میاد بخواید ازش استفاده بکنید. حالت بعدی محصول خارجی یا وابسته است. خب اگر شما فروشنده محصول نباشید، مثلا این محصول اصلا ندارید، میتونید از این قابلیت هم استفاده کنید. در اصل وابسته منظور سیستم افیلیت مارکتینگ هست که سیستم های بازاریابی وابسته یا همکاری در فروش. شما در سایت فوربو هم بذارید همکاری در فروش جستجو بکنم، چون یه دو تا مقاله خیلی خوب در موردش داریم که اگر دوست داشتید توصیه میکنم اونا رو بخونید. همه چیز در مورد بازاریابی وابسته، همین سیستم افیلیت مارکتینگ و یک استراتژی برای سایت های همکاری در فروش. شما یک سری سایت ها هستن که به شما این اجازه رو میدن که به عنوان بازاریاب داخلشون فعالیت بکنید. مثلا الان سایتی مثل دیجیکالا هم داره این قابلیت رو ارائه میده و شما میتونید اونجا ثبت نام کنید. یک سری محصولات فیلم و سریال هم از خیلی قبل این حالت همکاری در فروش داشتن. اگر محصول شما
برای دیجیکالا من این لینک افیلیت دیجیکالا هم بذارم. مثلا اگر شما محصول رو نداشته باشید، بخواید از سیستم های همکاری در فروش استفاده کنید، یعنی کاربر برای خرید بخواد به یک سایت خارجی بره، شما باید از این قابلیت استفاده کنید. لینک مربوط به اون صفحه رو که مربوط به یک سایت دیگه است که در اصل لینک عادی نیست، یعنی لینک مثلا اگه شما این محصول رو میخواید بذارید، نباید این لینک بالا رو بیاید اینجا کپی بکنید. این نه، لینکی مربوط به سیستم همکاری در فروشی که در اصل لینک افیلیتی که خود این سرویس ها به شما میدن، شما میتونید لینکش رو اینجا وارد بکنید، یک متن دکمه مثلا خرید رو بزنید، یه چیزی حالا اینجا بنویسید، مثلا خرید محصول، بررسی مثلا هم چیزی. بعد کاربر وقتی روی اون کلیک میکنه دیگه به سبد خریدش چیزی اضافه نمیشه. به جای اینکه محصول بره تو سبد خرید و بعد اون بخواد بره به حالت پرداخت انجام بده، ما الان این محصول رو که داشتیم، این محصول کسی الان اینجا مثلا مشکیش رو انتخاب بکنه، قیمت کاست اینو بزنه، این وارد سبد خرید میشه، یعنی سبد خرید شما اضافه شد. اما اگر محصول شما لینک باشه، من نشون بدم، حالا من همین الان اساسا اینجا وارد میکنم، این تب از این ته پاک میکنم و اینو کپی میکنم اینجا. اینم قبلش من حذف بکنم از سبد خرید. الان ما توی فروشگاه فقط اینو داریم. خب الان همینی که اینجا داریم رو من میخوام ماهیتش رو تغییر بدم و روی محصول وابسته بذارم. مثلا همین خرید محصول، اونجا افزودن به سبد خرید بود، اگر دقت بکن روی خود محصول که برم، افزودن به سبد خرید. حالا اینجا می‌نویسم خرید محصول، قیمتش هم هر چی که هست رو وارد میکنم، هر تخفیفی هم خواستی دیگه اینا فروشنده شما نیستید. خب اینجا ساختار اگه میبینی عوض میشه دیگه، قیمتی که اینجا نمایش داده شده و لینک خرید محصول، دیگه کسی روی خرید محصول بزنه به سایت دیجیکالا میره. شما اگر محصولاتی رو خودتون نداشتید و خواستید از سرویس های همکاری در فروش استفاده بکنید، یا کلا سایتتون حالت همکاری در فروش داشت، میتونید از این قابلیت استفاده بکنید و دیگه اینجا چیزی رو اضافه نکنید. این اختیار مربوط به انبار این اصلا شما یه بار اینجا انبار اضافه کردین بعدن اینو حذف کردین. حالا من روی همون محصول متغیر میذارم تا حالت خودمون باشه. اینم از قابلیت دیگه ووکامرس که به شما اجازه میده، من یک بررسی دیگه هم بکنم چیز دیگه جا نمونده باشه. اینم از میگم قابلیت آخری که دیگه به شما اجازه میده که محصولات سایت های دیگه رو هم با قابلیت افیلیت مارکتینگ یا بازاریابی وابسته بفروشید. این مقالات مربوط به سیستم های همکاری در فروش اگه خواستید مطالعه بکنید، موضوعات جالبی رو در این خصوص میتونید یاد بگیرید و فعالیت کنید. دیگه چیز دیگه ای اینجا نداریم. خب اینم از اضافه کردن محصول. در پایان من فقط یک اشاره هم به Yoast SEO میکنم و بحث افزودن محصول رو دیگه میبندیم و میریم سراغ فصل بعدی دوره. خب اگر دوره کلاس 2 بود، فکر کنم کلاس 2 دانشگاه فوربو که اسمش ست آپ بود، بله ست آپ، اگر این دوره رو مشاهده کرده باشید، من اونجا گفتم که پلاگین Yoast SEO به چه درد میخوره و ما اینو برای چی نصب کردیم. حالا روی محصول هم اول تو پرانتز بگم که خود Yoast SEO یه نسخه ویژه ووکامرس هم داره که میتونید اونجا هم قیمت وارد بکنید و توی گوگل قیمتتون هم نمایش داده میشه. حالا من روی همین حالت ساده خودش میخوام فقط قسمت عنوان، متا دیسکریپشن و URL رو نشون بدم که چطور میتونید تغییر بدید. کاری هم الان به قسمت عبارات کلیدی قانونی و مباحث مربوط به SEO ندارم و فقط این قسمت رو میخوام بهتون نشون بدم.
خب این چیزی که الان شما منتشر کردید، یعنی این صفحه که الان ساختیم، این صفحه آدرس یورلش که هست fbcourse.ir/product/galaxy-a10. خب این صفحهش. اگر این بالا رو دیگه میبینید، الان این آپدیت کروم نجات داد، این شما URL اون قسمت بالا رو نمیدیدید، الان ورد پایینتر و بعد توی این باکس رکوردر من قابل مشاهده است، نوشته سامسونگ مدل گلکسی A10-FV کورس به فارسی. خب الان شما این عنوانه و اگر این صفحه ایندکس میشد، اگر در گوگل منتشر میشد که هنوز نشده چون تازه اضافهش کردیم، یه چیزی مثل این اینجا اضافه میشه. خب برای اینکه اینو بتونید تغییر بدید و شخصی سازی بکنید، روی این قسمت که بیاید میتونید اصلا پاک بکنید همه چی رو و خودتون یه چیزی بنویسید. مثلا موبایل سامسونگ گلکسی A10. قبلش الان ما فروشگاه داریم میزنیم دیگه. برای گوگل، برای نمایش در موتورهای جستجو بهتره که مثلا بزنید خرید موبایل این با بهترین قیمت، مثلا یک همچین چیزی. حالا هر چیزی، بعدن اسم فروشگاهتون هم اینجا میتونید وارد بکنید. یک همچین ساختاری میتونید هر چی خواستید برای خودتون اینجا بنویسید. و توضیحات متا یا متا دیسکریپشن چیزی هست که بذارید من مثلا همین مقاله رو همین رو در گوگل سرچ بکنم. فکر کنم داخل کلاس قبلی، کلاس ست اپ هم اینو گفتم. این چیزی که اینجا نمایش داده میشه، این عنوانی که ما الان اینجا اضافه کردیم، این عنوانیه که ما اینجا اضافه کردیم، عنوان SEO. حالا متا دیسکریپشن میشه اون چیزی که اینجا نمایش داده میشه. حالا اینو میتونید شما به صورت واسه خودتون اونو شخصی سازی کنید و یک ساختاری بنویسید. اگر واردش نکنید چیزی، به صورت اتوماتیک از خود متن چیزی رو واسه شما انجام میده و میذاره. ولی شما مثلا میتونید یک متن خوبی که مربوط مثلا توش بنویسید که مثلا ارائه این با ضمانت این با گارانتی اون، یه همچین چیزایی میتونید بنویسید و به صورت دستی اونجا وارد بکنید. حالا مثلا من برای مثال یک قسمتی رو فقط اینجا قرار میدم تا این پر بشه و یه چیزی اینجا نمایش داده بشه. این هم از اینم حالا میگم اصلا مرتبط نیست با این کلاس و این موضوع سایت، ولی خب اینو من اضافه کردم که بگم که همچین قابلیتی هم هست که شما بتونید عنوان این بالا رو تغییر بدید. الان من یک بار این رو رفرش که بکنم، شما میتونید تغییراتش رو مشاهده بکنید. فقط عنوان رو همونطور که میبینید خرید موبایل سامسونگ گلکسی A10 با بهترین قیمت، اینو ما تغییر دادیم دیگه. متا دیسکریپشن رو اینجا مشاهده نمی‌کنید تا این مطلب ایندکس بشه در گوگل و اونجا قرار بگیره. اینم از محصولی که ما اضافه کردیم، به این شکل نمایش داده میشه و این بالا هم ساختار مسیری که ما طی کردیم از پروداکت کاتگوری موبایل رسیدیم به پروداکت کاتگوری موبایل اسلش سامسونگ. اینا دسته بندی هایی هستن که ما اضافه کردیم و در نهایت سامسونگ مدل گلکسی A10 دیگه چیز دیگه ای نمیمونه. حالا به همین شکل شما میتونید محصولات دیگه ای رو اضافه بکنید. این هم از قسمت آخر مربوط به فصل دوم که فصل مربوط به خود محصول بود. دیگه بریم سراغ فصل بعدی دوره، فصل بعدی که مربوط به قالب حرفه‌ای ووکامرس هست. تا از این حالت خیلی ساده و زشت خود وردپرس راحت بشیم و بریم سراغ یه قالب دیگه. ممنون از اینکه تا انتهای فصل دوم همراه ما بودید.